مثلا عروسی های قدیم یادتونه چقدر خوب بود، چقدر بهتر بود. با تشت چی میزدن، رقص میکردن. با چی میزدن؟ با تشت. آره. پلار آب ما پردای ببرده منم میارتی دلای ببرده به سازم بین پردای بسازم منم میارتی دلای بسازم باز میزنی جان می تو ده جان می تو ده. اینجا نانوایی قدیمی سنتی. اینجا برای آب و هوا خیلی خوبه. همشون باشه. کرد آقا جان وقتی کلورو این در ساکین بود عاشق رعنا بکد. عاشق رعنا بکد در همین رفیق این که تقی سرچانی بود اونم عاشق رعنا بکد. امشب بیا رعنا برگرد بیا رعنا. من اینو گفتم. بسیار بسیار. یک حسینی و اینا از این نام روستای ما نیاسان از توابع بخش رحیم آباد روستر از استان گیلان. این روستا قدمتش به چندین سال برمیگرده، شاید هم در حدود 700-800 سال قدمت داره و مسجدی که در این محل است گواهی بر این است که این محل قدیمی قدمتش تاریخیه و در آن زمان خلاصه افرادهای بزرگی در اینجا زندگی میکردن. این میشیم که نه نه یه سه بجرا باشه. این خونه همه قدیمیه. اینجا نسبت به جای دیگه خونه‌های قدیمی بیشتره. بله بله. خدا خدا کنه که بمونه، تعمیر کنه، مرمت کنه. همینا برای گردشگری عالیه. آره الان دارم درست میکنم. خدا قوت. سلام. خسته نباشید. خسته نباشید. دست شما درد نبونه. چیکار داری؟ نه؟ چی ببینی؟ این بار برون با سر حقه. میبری برای جای دیگه، برای خونه دیگه. سر با. آها. خدا قوت. خسته نباشید. گراز از دست گراز خسته شد. برای فندقا میان ها؟ آره. دور قایم کنیم. بعد چیکار میکنین؟ شبا میخوابین؟ گراز فراری میدین دیگه؟ آره یا مجبور میشیم شبا میخوابیم، شکاربان داریم ولی باز نتیجه نمیدونیم. اینقدر فراوانه زیاد شده. خیلی زیاد شده. این چه جور چوب گل چه سبکیه درست میکنن؟ چوب و گل فقط درسته؟ این زیگال میزنن بعدن با گل. سلام علیکم، بفرمایید. بس یه دستشو بده. اینی که الان زدن میگن زیگال. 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 بعد داخلش گل میریزن، بعد دورش با گل مالی میکنن. این چوبای چیه؟ چوبای محکمی بود بشه؟ چوباره خیلی. چوبای ممرز هستن
بلوط با بلوط. بسیار عالی. خدا قوت، خسته نباشید. این خونه هم مثل همونه منتها اینو تعمیر کردن اون تعمیر نکردن. نه همون نه جزئی. اتفاقا همونطوری نماش قشنگ‌تره دیگه. آره. بیرونش هم باید گلو. ها بیرونش میگی مثل این باید گلومالی کنه. آها آره اون که آره. من فکر کردم گفتی حتما باید گچ کنن. نه گشت نیست. دست شما درد این نکنه. گله گشت نیست که. آره. یادم بگیریم خدا قوت. سلامت باشید. نه داره هیچ طبیعت نمیتونه خیلی هم زیباست. اینجا نانوایی قدیمی سنتی. بله نانوایی که ما بزنیم نانوایی اشکوری که معروف به کلاست. بله آفرین. ما از این نانها خیلی خوشمزه است. و از این نان همه مردم سالهاست دارن ازش استفاده میکنن. معرفی کردین آقای سید کریم حسینی. آقای حسینی عزیز. خسته نباشی آقای حسینی. قربانت ممنون. این نون چی بهش میگن؟ این نان دستی دیگه، نان همین محلیشه، طبیعیه. کلاس دیگه، کلاس بله. بعد آردو از پایین میگیرین آره؟ هر دولت میاد اینجا سهمی رو ما میده. بله. خمیر میگیرن خودشون. بله خمیر میگیرن. بله. خب یه نون زدن ببینیم. جان. نان بزن. ما شما نانگر من نمیکنین آقا بفرمایید. ممنون شکر. قابل شما نیا. این نان دستی دیگه خیلی خوب. خیلی خوشمزه است. نانم خوشمزه خیلی خوبه. اون که ماسه. بعد روش یعنی میزنم. ماس رو به نون میزنی؟ من روش میزنم که بخاطر که اون گوش کنم. ماشاءالله خانم‌ها هنرمندن. میگن دیمار. اولی از شما. با آب و ماست. بله با آب و ماست. آقای بغداد رو داشته. اونا ما میگیم دیماشور. دیماشور بله اون با ماسه، با ماست اون دیماشور. با دستم بله بله با دست دیگه. خب آقای حسینی خودتون کشاورزی دارین اینجا؟ بله بله کشاورزی. کشاورزی چی دارین؟ یه فندق لوبیا در هم به موقع بابا. باران موقع بابا. خراب بابا. ای بابا. بله کجای باغبانی با سبزی چیزی که اینجا داغگوشتان نمیره. دامداری نداره؟ نه دامداری نیست. فندق امسال چطور بود؟ فندق خوب نیست. چرا؟ کمه. البته دست خدا است، دست ما نیست. به خاطر بارندگی‌ها بود. بارندگی بعد فندق هم خیلی خوبه ولی کم بار بیاد درخت. البته اون دست خدایشه، دست ما نیست. هر کی خداوند داده خوب. کار ساکن همین روستا هستی؟ بله بله. بسیار بسیار. خانم خسته نباشید. شما اسم آقای عزیز محبت بودید. بفرما. سلامت. بزرگواری دارید محبت بودید. من دست شما درد نکنه. آقای بغداد خدمت شما. دست شما درد این این بر سلام. سلام. خسته نباشید. خوبی؟ سلامتی انشالله. جان خوبی هاش خانم؟ الحمدلله سلامت. سلامتی انشالله. خب ببین سلامت ببین. قربون شما. سلامت باشی اینجا. سلامت. اینجا زندگی میکنی؟ بله. چه خبر؟ خبر سلامتی. خوبه روستا خوبه زندگی؟ الحمدلله شکر. آفرین. هرچی خدا هده خوبه. آفرین. بله. چند سال اینجا زندگی میکنی؟ اما آجاقا دیگه این در دورو بکن بده. تو تا اطفال دارم خواب دارم. بله. اما گیلان زندگی کنیم. مثلا تابستان یه ما دو ماه نیست. برای کار کشاورزی میان اینجا. کشاورزی بله کشاورزی هم موقع بوده باران بده. بله. خودت انتخاب کنی شهر انتخاب میکنی یا روستا رو انتخاب کنی؟ آرده فرق نکنه. فرق که میکنه. زمینی خدا هسته. نه فرق که میکنه. روستا بهتره یا شهر بهتره؟ روستا. روستا رو دوست داری. آفرین. چون قبلا کشاورزی دیگر داشتن راب مثلا گندمکاری بود، گوکاری بود، لوبیا میکاشتن، مثلا ارزن میکاشتن، چیزهای دیگر بود. ولی خب الان دیگه جوان‌ها همه رفتن، سنگ‌گذاشته‌ها دیگه نمیتونن که دوباره کشت کار بکنن. اینکه یه تک محصول فقط باغشون فندقه، ولی دولت باید فکر اساسی برای که کشاورزا بکنه.
چیکار کنم؟ سلام علیکم. اوقات بخیر. آقای این آب از کجا میاد؟ این آب از استخر داریم ما. بله. الان رفتن فلکه رو ببندن، شب آب اونجا ذخیره میشه، صبح ساعت 6 باز میکنه. آب برای کشاورزی میره؟ بله بله. آب چشمه ها؟ از بالا آره دیگه چشمه هست. انتها چشمه. تا چشمه داره. آب میاد اینجا ذخیره میشه برای کشاورزی است. بله ذخیره. اونجا ما یه استخر داریم. استخر درست کردیم. سلامت بله. باشید. استخر داریم اونجا آب ذخیره میشه. و آب شرب اینجا از کجا میاد؟ آب شرب از بالا. اونم آب چشمه است داره؟ آره آره. اونم. اینا هم آب چشمه است. لوله کشی شده. لوله کشی کرده. اونجا منبع درست شده، ذخیره میشه. آبش میاد پایین. کشاورزی اینجا چی داری آقای امیر؟ کشاورزی بافندق داریم. اینا یه خودی از روستا، از قدیم روستا برای ما صحبت کن. قدیم چطور بودن مردم با هم دیگه؟ الان چه جوریه؟ شهر چه جوریه؟ روستا چه جوریه؟ خب شهر تا روستا فرق داره دیگه. آفرین. چه فرقی میکنه؟ همیشه روستا به نظر بنده از شهر بهتره از نظر ایمنی. آفرین. روستا خودشون تولید میکنن تقریبا چیزی دارن، بله شهر کسایی که مثل روستایی بره اونجا نمیتونه. شهر واقعا مصرف کننده. مصرف میکنه، فقط باعث مصرف این بکنه. که روستا تولید میکنه خودش در واقع نعمتیه. هر چیزی رو من حساب میکنم فرهنگ قدیمی تا حالا قدیمی بهتر بود، با هم متحد بودن، خوب بودن. الان متحدن ولی نه مثل سابق نیستن، فرق داره. آقای امیر یادت قدیم شب نشینی میذاشتن؟ بله یا برنشین میگفتن. بله. دو تا بالش هم میذاشتن. بله بغل هم می‌نشستن، خلاص تا ساعت 12 با هم قصه میگفتن، خوی میکردن، نقل میگفتن. الان دیگه اینا نیست. ما شاید هر ما خونه هم دیگر نمیریم. چه اتفاقی افتاد اینطوری شد؟ الان تجملات زیاد شده. اون موقع خرج و خوراکش اینجوری نبود، الان بهتره. ولی مردم الان خیلی سخت میگذرن، هم دور شدن. از هم دور شدن. آره. اون هر دست داگیره. دست شما درد نکنه. این مختصه من. من حال بیرم. دست بده شما دادش. بهتر بود. برادر خوب بودن، خواهر با خواهر خوب بودن. الان برادر اصلا نمیبینی، سال به سال خبری با هم ندارن. خبری ندارم. آفرین. خواهر همونجور. مثلا حالا بچه ها خوب نیستن با هم. درسته این گرفتارم مردم اینقدر درآمدها سخت شده، اینا قبول دارم، ولی خب میگم چه این دید و بازیدار بیشتر بشه، خود اون سنت های قدیم ما زنده بشه بهتره. آره بهتره دیگه. موقع خیلی خوب. مثلا عروسی های قدیم یادتونه چقدر خوب بود، چقدر بهتر بود. تو خونه ها عروسی میگرفتن، فیلمبردار نبود. آفرین. مثلا چیزی نبود، مثلا تناباز می آوردن، مثلا اینجور با تشت چی می زدن، رقص می کردن. با چی می زدن؟ با تشت. آره. بارش بر باران بارش بر باران منقم تر همون خانه درن مو مرکمی بر همون خانه درن مو مرکمی بر یدن یار بگیتم طرف ببینی یدن یار بگیتم طرف ببینی قربانی سر باریک بینی بشین یارای بگنی دل سرگهینی انجام الله بر تو می امینی انجام الله بر تو می امینی. این تشتانی اصلا این مراسم آره. بود. مثلا مراسم چی نبود که تشریفاتی نبود، اینجوری نبود. با حاج آقا چند سال پیش آشنا شدیم؟ حاج آقا پسرعموی منم. فامیل بود. آشنا بودیم. آشنا بودیم. کم کم میخوایم به چیزایی برسیم. آره. بعد پدر مادر نشون کردن یا نه؟ خود پدر مادر نشون کردن، درسته؟ آره پدر مادر ما چه کاری نبودیم. اون موقع حرف پدر مادر هم حرفی نمیزدن. آره همه هرچی پدر مادر بگفت تمام بود. مثلا پدر مادر او یا پدر مادر ما خودش رفتن محضر به من عقد کردن، ما رو نبردن، نه منو بردن نه اونه. خودشون خودشون رفتن محضر عقد کردن اومدن. بعد دیگه کم کم آشنا شد. حالا شما که فامیل بودی هم دیگر دیده بود. آره ما هم دیدیم. بسیار عالی. دست شما درد نکنه. سرش ما درد نکنه.
چند تا بچه دارین آقای رستم؟ جان؟ چند تا بچه دارین؟ بچه 9 تا 9 تا ماشاءالله. نه تا همشون یکم یه دونه دختر است. 8 تا خدا پسر. رحمت- خدا رحمت کنه. یه دونه دختر 8 تا 8 8 تا پسر. بچه ها هم مازندران یا بیرونن؟ نه همه مازندران. همشون هم شاغلن؟ جان؟ نه یه دونه آره. آره همه کار داره. فقط یه دونش بیکار است که خونه است. این پنیر محلی بود داره؟ بله و این تو روستا باید گیر میاد. اینجا خواهر من به من داد. شما الان مهمون اینجا هستین. بله ما که امروز وارد اینجا می‌بینیم. مال برادر منه. خواهر من اینجا میشینیم پشت ولی خونه اینا خودشون مهمانه ولی ما هم مهمان اینا هستیم. آره. خودش زبونه نمیم چه خبر شد؟ دست شما در نکنه. گفتیم یه صحبت کنیم با هم دیگه، یه گفتگو کنیم. دست در نام. بیشتر با هم آشنا بشیم. الان فیلم با ما رو میدی یا نه؟ بله چرا شبگوری ما رو شما می‌دی؟ دستور بفرمایید. آقای جوانای روستا چی؟ جوانای روستا بیشتر میرن بیرون سر کاره؟ جوانای رستم اینجا چون درآمد کمه بعد جوانای اینجا بچه ها مثلا من یا اون آقا گفت من 9 تا پسر 8 تا پسر دارم اون موقع بچه زیاد بود بله. اینجا نمیتونن زندگی کنن رفتن بیرون دیگه. یا آقا الان یه دونه خونه داره خب برای خودش داره 6 نفر باید بیان 6 نفر نیستن که الان شدن 20 نفر. اینا همه ازدواج کردن بچه دارن همه الان بیاد تو خونه ای آقا کجا بخوابن؟ باید خودشون الان دیگه سابق نیست قدیم نه قدیم آقا یه در اتاق داشتن زمانشان همه پدر مادر عروس داماد همونجا میخوابیدن. اولا که یه چراغ بود چراغ خاموش می‌کردن برق نبود. ولی امروز دیگه ما این نباید اینجوری باشه زندگی کنیم. ولی یه فکر اساسی برای روستاها بکنن. میاد الان باغا رو تقسیم کردیم من دیگه نمیتونم کار بکنم. تقسیم کردم یکی 100 بتونی حال دادم. اون که تامین نمیکنه اونا رو. بله. میرن گیلان برای کارگری. خوبی رستم اینجا همه جور خوبه. روستای اینجا برای آب و هوا خیلی خوبه. آفرین. برای تفریح خیلی خوبه. آساده میتونه برای گردشگری خوب باشه. گردشگری برای گردشگری خیلی خوبه. خیلی خوبه. اینجا گردشگر باید هواخوری بیاد دیگه. اینجا هوا الان می داره شما نمیبینید. اگر اینجا فیلم برداری بکردین از لسپو داخل رودخانه است. آره. ولی اینجا بالاست. اینجا طبیعت زیبایی اینجا بالاست. داره. طبیعتش خیلی خوبه. داره نمیتونیم مخصوصا خرداد ما اگر می آمدی خیلی عالی بود. چه خبر؟ چیکار میکنی؟ سلام خوبی؟ چی کار داری میشه سگینه؟ هم باشون باشه سلام علیکم سگینه خوبی؟
الو الو سلام خوبی؟ سلام خوبی؟ سلام خوبی؟ میخونیدم بهشون میکنم. اینجا روستای سارم بخش ریانباد. بنده منتظم کاظمی هستم سالمی. عرض بزرگ شما بنده در رابطه با بزرگی این محل صحبت کنم فعلا. عرض بزرگ شما روستای سارم در زمان گذشته خیلی محل بزرگی بود. بله. به علت اینکه مردم این در گنجایش نداشتن، به هر حال شهرهای دور مثل نوشهر، مترقو، شهسوار، از حتی تهران، ریحانباد، هم ایران تا رشت، قزوین اویم بوشان. به همین دلیل روستا تقریبا فاقد سکنه بکرد. خب با آقای باقیپور و آقای عبدیزاده داریم میریم تو روستای قدمی بزنیم. سلام علیکم. احوال شما؟ صبح شما بخیر. سلامت باشین. سلام. به دوستای خودمونن که بابا. همه دوستای خودمونن. سلام علیکم. شما خسته نباشین. به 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 به، چه نانی، چه خمیری، چه اون ورش باید دوباره پخته شه. آره اون آره. یعنی چه نونی میزنی؟ این نون چیه؟ این به زبان محلی میگیم کلاس، بربریه دیگه. آره همون زبان محلی صحبت می‌کنن. کلاس. آره. بچه جالب، با دست میزنی؟ آره؟ آره دیگه. خاطر همین. این با یه نفر. ها؟ اه. بدر کنو کنی. اصلا آرد. اصلا روستای سارم بعد کجا واقع شده؟ بینی پوده و سیرساق و بازرملا، وسطش سارم. بخش و شهرستان و استان و استان هم. شهرستان ریحانباد، شهرستان رودوسر، بخش ریحانبادی. اساس این جو شب نشینی تا حالا برگزار شده بود این چند ساله؟ آره زیاد. خب اون موقع این چیزا نبود که و چراغ اون بود. موقع نه، الان میگن. الان نه. اینقدر چون تلویزیون شده همه تلویزیون نگاه میکنن. هیچ اینو کی گفت مثلا؟ خو خانه و هیچ کس یک دیگر خانه نشون، هم فقط تلویزیون من نگاه کنم من چونه. یکی از حسنای خوبش امشب این که دوستانم دور هم جمع
ما غذای محلی روستا چیزه؟ فسنجان درست کنیم، سبز قرمه درست کنیم، قیمه درست کنیم. ایشون غذای محلی توشوتره درست کنیم، همونگه توشوتره. تا این داشت بله اصلا الان توشوتره. نجلا قاسمی درست کنیم، سرترشی درست کنیم. خورشی عمیس. بس سبزی هم محلیه؟ همه محلی. اما حتی بازار یعنی خور داریم، خور سبزی تولید کنیم، خور اینو خو کفاف نگم گشیم این اونو دیم نه. خو کفاف سبزی خور عمل هبریم خور همیشه خور داریم. الان روستا عمل لوبیا خور داریم، سیب زمینی خور داریم، تا سیبونیم خور داریم، گیردو خور داریم، فندق خور داریم، گاو خور داریم، کره، ماست، شیر همیشه خور داریم. هیچی روستا حیطی داریم، گیران نشیم حیطی داریم. تا تلاش بخونیم همیشه داریم. مثل منطقه اگر تلاش نبود باشیم رنبات حیطی. یعنی خود روستا تولید کنه. همیشه خود. یکی از فرقای اساسی روستا با شهر همین روستا تولید کنه. پلار آب ما پردای ببرده من میارتی دلای ببرده به سازم بین پردای بسازم من میارتی دلای بسازم باز میزن جان می توده جان می توده پرسال بشه امسال بمه جان می توده تی بشرا باشتر بمه جان می توده تی کفل خاشتر بمه جان می توده سنتون بانده بودی با برقصی جان آرمی کتاتون بان سنتون بانده بودی با برقصی جان مارمی کتاتون بان بهتر نترسم جان مارمی کتاتون بان سلام. سلام آقا. خوبید قربان؟ قربان شما آقای؟ مطلقی مهدی زاده. آقای مهدی زاده. آقای مهدی زاده اینجا الان چیه؟ این امام زاده ایست همه را چی یاد امام زاده نه. بعد حدودی 20 سال پیش این دوباره مرمت بودن. آها مرمت کردن. مرمت بودن. اول سنگ بود، دور سنگچین بود. بله. بعد از سنگچین خلاصه سرم که علی این چوبانه که امر هر کی یاد اینجور بود. بعد این سربندی هم لطب سر بود. حالا همه زبان گم من لطب سر بود. بعد یه 20 سال پیش بومه مرمت بودن دولت آب شو کنو وقتی با فرسوده وقتی با دولت جدید پیدا آدم انسان. بعد اونو بیتن عوض بودن دوباره سر حلب بدن. امگاه بدن. بالا سرش لطب شد. من آقای دولت فیچه. این معماری خیلی بی‌نظیری داره. این چیه؟ چجوری با دست کار کردن اینا؟ اینو با دست کردن آره. اون وقت مثلا الان این صحبتی که عمر بودن این بالای 500 سال 400 سال پیشه. اون وقت نه این دستگاه رنده جدید و برقی ایشان که پیدا نبود. بله. این همه با دست. اون گفتم مثلا الان ایشان اینجور بزن همه با اسکنی معمولی خود اسکنی چیز داشتن. اسکنی دستی. ها اسکنی دستی. با دستی کار بودن. مثلا از دست این با اره و اسکنه اینجوری بیان بعد اسکنی هم رای نمید. و این خود چوب این دندهایی که داره اینا چجوری؟ این الان چوب بلوط ده ما همون زمان گفتیم مزی. چون مثلا فارسی گفتن بلوط. ولی این چون الان این خورد داره این از مثلا قدیمی بودن چوب. الان حساب بکنیم فرسوده باشه ایشان خط دارن. بله. اینا بلوط داره؟ همه بلوط. این الان هر چی دیشه همه بلوط. این چیز عجیبیه. این چجوری با دست اینا رو در آوردن؟ یاد کن زحمتی زیاد بدیم. مثلا همین قدیما گفتو نسل به نسل این صحبت بومونسه گفتو مثلا 1 سال 2 سالی بسال. هندی کار بود. آقای مهدی زاده؟ بله. یه دفعه نذارین اینا رو خراب کنه. بگین آقا ما میخوام آجر بزنیم. نه چه خراب کنیم؟ ما نوک داریم خراب کنیم. همه که ساکنیم نوک داریم. حالا بعد از ما خراب بودن. چه مهندسی داره همه چی دقیق. یعنی این کنج و نمیدونم ازلا و نمیدونم خطوط همه توی راستا. آقا مهندسی اون زمان قدیم وقتی میگم الان او افرادانی بیارده به امروز این مهندسان اونشون برسه نتونستن کاری بکنن. اون مهندسایی که اون وقت با این برنامه با این وسیله کم امرو با این وسیله که پیشرفته نبود
کسانی کارو بودن خیلی تعجب. اون چی آوردی آیه؟ چوب دری علی دره اینم با دست داره اینه مثلا این دور دو های بجای این آها بجای این دور نرده بدابون مثلا اینو بیتن این اسم مشبک داشت این اولی دید بوده مثلا ما هم بکته اینا که یکی بکته آها چجوری بذار اسمت اینجوری اینطوری بود آره اینا بهش میگن مشبک مشجع نه مشبک مشبک هم برای پنجره استفاده میشد هم برای بین نردا یعنی قبلا اینا رو داشت اینجا آره دیگه دو تا دور همجور باید بعد چی شد در اومد؟ اینا رو همه خورد کردن حالا تیکه تیکه شد یعنی بعضی از سالم موندن ولی بعضی سال موندن رو بزن اینجا خیلی قشنگ این مثلا اینجا بزنی باید اینو بزن خیلی اون اصلا تاریخ اینجاست همه بلوط معمولا میمونه بلوط آب نخوره همیشه نده از ممکنه 1 میلیارد سالم بنه ولی آب بخوره پوسی بومی ستاره هیچ آقای مرزا نگاه کردین جایی چیزی مثلا نوشته ای باشه که مثلا اسم سازنده نه. اسم سازنده نه این خونم که یعنی خونه قدیمی از خیاطای معروف این منطقه بود محمود علیزاده یکی از خیاطای معروفی بود این دور و بر هرچی عروسی بود یا آقا شو برای خیاطسر نیشت خیاطی انجام ده خیاطسر این منطقه ایشون آره یکی از خیاطای معروفه قدیمی این منطقه همین آقا این خدا بیامرز بود این گردو هم گردو 5 سالیه درسته؟ بله درخت گردو بسیار بسیار عالی راست ما در اون زمان مثلا قدیما زمان ما فارسی بگم گیلکی زمان اما هنده فارسی مالا خود اول معرفی بکن باشه بنده بسم الله الرحمن الرحیم مدرسه حبیبی اهل سارن بزرگ شده همینجا هنده فارسی بگم اشکال نداره هر جور راحتی باشه اما عدد بودیم قدیمان مثلا خواستم پسر داماد عروسی دختر عروسی بکنه 1 ماه قیاسر میشته بعد عروسی لباس دوتن داماد لباس دوتن همسادگان لباس بردن دوتن تا 1 ماه بس بریشه بعد از 1 ماه شما را با خیاط مخونه بعد عروس داماد عروسی بودن شما خونه وقت خلاصه زندگی ادامه داد آلا دختر سری جا می کشد آب آلا دختر سری جا می کشد آب دو بیستان پشت مخمل می خورند آب خیال کردی مرا شبها برد خواب دل من مست روان می شود آب دل من مست روان می شود آب آفرین دستو بزنید بدون نقاره باده حالا بدون نقاره آقا بدون نقاره بدون نقاره خدای خواه با دست آی استاده دست کوچیک بدون نقاره با دست اما خیلی اضافه تو که از بکنم خواهش میکنم تو سر چنین از بکن آقا تو همینجور خونی بخونی بوجور بخون دیگه دست تشت آرام بخون چون قشنگ دست ما چه نو آره قشنگ هیچ خبری قاسم‌آبادی بخون هشم داره بخون قاسم‌آبادی بخون ترکی بخون شتی برون چی شتی دارین چی شتی چی بود شتی که داماد بردنده شتی هم برده الان این آیه حسن زاده پسر عروسی بابون وظیفه داریم همه شتی بیاد یا می پسر عروسی بابون شتی هم شتی چیزه یا تو آوار دیگه شتی برنج بردن قند بردن شایی بردن روغن بردن پیاز سیب زمینی رسم ده یعنی همون هم کمک کنه اگه خواستم غذای شانه فلان زیاد تو مزیقه نبود حالا بردن داره این یه رسم نیست ده شتی بله بسیار دست شما دارم ممنون
راجب این داستان رعنا می‌خواستیم بگیم. باشه بفرم. چشم. کرد آقا جان از بزرگ شما کلا کرد بود. حالا در زمان خودش حالا کردستان حالا چی کارهایی کرده بود فرار بگود ما کلورود وقتی ما از بزرگ شما حاج محسن کلوردی و مامزمان کلوردی و تقی سرچانی ایشان با هم رفیق بکتن. ایشان با هم وقتی رفیق بکتن این در عرض بزرگ شما این در بیسن و کرد آقا جان بگود من تو ولایت خودم حالا کاری بودم فلان بودم اگر مأموری اگر کسی بو من این در سر ما رو بروز ندین. کرد آقا جان وقتی کلورو این در ساکن بود عاشق رعنا بکد. عاشق رعنا بکد در همه رفیق این که تقی سرچانی با اونم عاشق رعنا بکد. از بزرگ شما چند مدتی شنی عاشقی طول بکشی. عاشقی طول بکشی و از بزرگ شما رعنا تمایل به ازدواج با کرد آقا جان چیز بود. ولی از پشت تقی سرچانی بود که تو اگر بخی کرد آقا جان هم را ازدواج بانی مو تر شبانا دوزم برم سرچان و بین عاشقی تقی سرچانی و کرد آقا جان عرض بزرگ شما رعنا هم را ازدواج بود. وقتی ازدواج بود در همه اطلاع پیدا دادن که بله کرد آقا جان کلورود داره مأموری من کرد آقا جان بگیره. کرد آقا جان از کلورود فرار بگود بوما پشت محل کن خاک رو بار بوما این در بین دو تله گیر بگود. وقتی گیر بگود مأمورین از هر دو طرف ای آقا رو به هر حال خلصلا بودن و ای آقا رو تیر بزن همون در کرد آقا جان بکشت و کرد آقا جان الان حالا 80-90 ساله در همون در مطبومه و کلورود این سمته. آره بالاشکبر نیه پایینشکبر. از بزرگ شما این در همینجوری یه خاک برها مشخص با چند سنگ سرنگ پایینگ ناویو این تا این چند سال یکی از فامیلین ایشان بومان این در پیدا دن بومان این خاک سر رو درست آدن و از بزرگ شما رعنا مجددا با تقی سرچانی بشو که این در ای روسیا برگرد بیا یعنی که تو اول علیقا را چیز کرد آقا جان را ازدواج بودی کرد آقا جان بکشتن حالا تو روسیا هستی گفت ای روسیا برگرد بیا. این آقا این خانم رعنا تقی سرچانی همراه وقتی بشو کشین مخالف با رفتن رعنا با تقی سرچانی بون چیکار بودن؟ سرچانی دعوت بودن کشای گوسن ببینی. آره گوسن ببینی دعوت بودن تا همه دعوتی از بزرگ شما ای آقا دعوت بودن کشای روز گوسن ببینیم مثل یه گوسن سر بینین و یه برحال یه کیفیت خاص خودشو داره. اون در کرد چیزهای تقی سرچانی اون در حینی که غذا خورده بود از پشت برحال نیرو بداشته بود همینجوری که غذا خورده بود از پشت تور بزن تقی سرچانی بکشت. آره تقی سرچانی چه بودن غاری زمان قدیم گفتن چربدار را در پایین لیشکن او غار من او آقا را دفن بودن و از بزرگ شما دیگه کسی هم از او کشتن بوی نبود تا بعدها متوجه بکردن که پس از 30 سال 40 سال بعد و همه که بله آقای سرچانی
اوی دفن بودن. بله این داستان رنا و اونم که گفت ای روسیا برگرد بیا، به خاطر که کرداغ جان هم را ازدواج بگو تو بگو کرداغ جان هم را ازدواج نکن، می هم را ازدواج بگو و او به او ازدواج تن نده، به این ازدواج وقتی تن بده اینم ناموفق بکد. بعدا هم او آقا این شعر براش بخوند که رنا بر ای روسیا برگرد بیا. بعدا رنا به هر حال اونم داستان به این بخشی بازم موفق نبود. اونجایی که دعوت بهتون سوچانه خانواده رنا بون؟ خانواده رنا بون. همیشه محلی رنا بون. آره. راه کولا رود سر بجاره رفی بزتی پیری چپیر رنا می آجانگوله امشب میره رنا اونی هفتم آی کی بگیره رنا امشب بیا رنا برگرد بیا رنا. من اینو گفتم بسیار الاسوا برسی آقا این ما رو کارس او دستگاه نگیره اینو ببر دستو بگیریم چیزا رس اینو ببر خونه در بگم اینو دی امرا رو کارس دیگه دستو بگیریم دست نشان داره پاشو پرزدره این با ایدهشی با من پاشو